آقای دکتر میلانی، این سایت افشاگر ویکیلیکس اسنادی منتشر کرده اخیراً حاوی اطلاعات بحث‌انگیزی است و تصویر تازه‌ای از وقایع پشت پرده انقلاب جمهوری اسلامی را ارائه می‌دهد. بنابر یک سند، ویلیام سالیوان سفیر آمریکا در تهران یک روز قبل از خروج شاه از کشور به واشنگتن گزارش می‌دهد که فرماندهان ارتش شاهنشاهی به فرستاده نظامی کارتر در ایران یعنی هایزر گفتند که به طور اصولی با رئیس جمهوری شدن مهدی بازرگان مشکلی ندارند. سفیر آمریکا که کار شاه را تمام شده می‌دید و نخست وزیر سکولار شاپور بختیار را مردی خیال باف توصیه می‌کرد، چاره کار را تأسیس حکومت جمهوری اسلامی بر مبنای تفاهم ارتش و هواداران خمینی می‌دانست. خودتون حتما در این زمینه‌ها مطالعه داشتین. ببینید، بعضی از این اسنادی که داره در میاد در واقع جزئیات خیلی مهم اون سیاست‌های کلی رو تعیین می‌کنن، ولی اینکه آقای سالیوان دقیقاً معتقد بود که شاه باید از ایران بره و دقیقاً معتقد بود که ارتش باید با روحانیون طرفدار آیت الله خمینی کنار بیاد و اینکه آقای سالیوان باعث و بانی اولین جلسات آشنایی فرماندهان ارتش با نمایندگان آیت الله خمینی در ایران بود، یعنی آقای بهشتی و دیگران، و اینکه به نمایندگان ارتش توصیه میکرد که راهی جز این وجود نداره، اینکه آقای سالیوان به خطا گمان میکرد که آیت الله خمینی بنا داره در ایران یک حکومت دموکراتیک ایجاد بکنه و اینکه نمایندگان ارتش هم از مدت‌ها قبل، خیلی قبل از اینکه این سند رو بگه، این سند جدید رو بگه، سالیوان در گزارش‌های دیگرش هم نکات خیلی جالبی در مورد برخورد ارتشیا میگه که فرمانده‌های ارتش مثلا در خلوت به او چه میگفتن و در جلبت چه میکردن، و خلاصه کلامش این بود که اونها متوجه شدن که شاه قصد خروج از ایران رو داره. دیگه در واقع از اواخر نوامبر فرمانده های ارتش احساس میکنن که شاه برنامه رفتن داره و سالیوان در چند جا میگه که اینها در فکر این است که یک راه گریزی برای خودشون پیدا بکنن. میگه در جلبت تو پتشر زیاد میذارم، ولی در خلوت که میشینی اصلا در مورد یکی از اونها صحبت میکنی که اومده و در مورد ویزا برای خانوادهش از من صحبت میکرد، از من پرسجو میکرد و معلومی که داره خودش هم در فکر اینی که بره. یعنی برای من اصلا تعجب آور نیست و کاملا اسناد قبلی دقیقا معید همین حرف تازه این سند هست. یعنی حرفه در واقع در جزئیاتش تازه است و هرچی از اینا بیشتر در بیاد درک ما از جزئیات بیشتر میشه، ولی اینکه سالیوان این سیاست رو داشت و بعد از یه مدتی هم فرمانده های ارتش رو متقاعد میکنه، هم کاخ سفید رو متقاعد میکنه، اعلام بیطرفی بکنه یکی از اون اگرهای جالب تاریخ که جوابش هم نداریم اینه که در یک مقطعی کاخ سفید متوجه میشه که اینو تو اسناد خود یادداشت‌های روزانه آقای کارتر من خوندم، تو کتاب شاه نگاهی به شاه در چاپ منعکس شده، اونجا میگه که در یک مقطعی ما متوجه شدیم که این سالیوان در واقع سیاست‌های خودش رو دنبال می‌کنه، بیاد به حرف کسی گوش نمیده و تصمیم گرفتیم بر کنارش بکنیم. ولی ونس وزیر وقت امور خارجه
کاخ سفید رو متقاعد میکنه که در شرایط بحرانی فعلی بر کناری آقای سالیوان بر بحران فقط میافزاد و مصلحت نیست. ولی اگه واقعا سالیوان رو از کار بر کنار میکردن مثلا در اکتبر و سفیر دیگری میفرستادن یا کاردار سفارت رو مدتی مسئول میکردن چه میشد؟ اون از اون اگرهای جالبه. نادانسته واقعا تاریخ. آقای دکتر، این کنفرانس سه روزه موسوم به آی بریجز که روز پنجشنبه کار خودش رو در بارسلون آغاز کرده، این بزرگترین گردهمایی کارآفرینان ایرانی در خارج از ایرانه. در دو سال گذشته البته این برنامه بوده، اولیش در برلین بعد در برکلی که نزدیک شما بود. اینا همونایی هستن که ثروت‌های بزرگ انگیختن؟ بعضیشون اونا هستن، بعضیشون اونها نیستن. خیلی هاشون کسانی هستن که از ایران میخوان بیان با جهان آشنا بشن و این شبکه های تجاری و شبکه های سرمایه گذاری رو بشناسن و کار بسیار بسیار جالب خیلی است. ولی یه عده در ایران، خب دلواپس ها در ایران خیلی دلواپس هستند به این کنفرانس، خیلی حمله کردن، به کنفرانس قبلی حمله کردن. بعضی از کسانی که قرار بود به کنفرانس قبلی بیان در آخرین لحظه با تهدید منع کردن از رفتنشون. بعضی ها که رفته بودن بعد از برگشتن یه کمی توپ و تشر بهشون زدن، ولی اینکه خب میدونن، یعنی اونایی که انحصار قراردادها رو دارن، اونهایی که نصف مملکت رو نشستن دارن میخورن و به هیچ کس هم نمیدن، مالیات هم نمیدن، حساباشون هم به کسی اجازه نمیدن ببینه، و واضح اونا مایل نیستن که جوانهای ایران سرمایه گذاری در سطح بین‌المللی رو یاد بگیرن یا شبکه های سرمایه رو باش تماس پیدا کنن. اونها فکر میکنن همه اینا بخشی از توطئه امپیلیستی است. یک سایتی یکی از دوستان به من نشون میداد، یه سایتی است از این سایت های وابسته به سپاه و وابسته به حزب الله، اسم فکر میکنم شبنامه، از این سایت های اینستاگرامی است و کلی در مورد اینا از این یاوه بافی هایی که سیاق مألوف کیهان هست، شبکه های توطئه درست میکنه و همه رو به هم بحث میکنه و منحنی میکشه و دایره میکشه و مثلث میکشه و خط شکسته میذاره و خط با نقطه میذاره و به نظر میاد یه چیز علمی است و یک ذهن بیمار. واقعا یکی از ذهنهای بیمارشون اخیرا فوت کرد و اون ذهن، بله، اون مرکز میکروب همون بود، یکی از چیزهای اصلی میکروب همون بود. ولی خب چیز اصلی به اصطلاح شارح اصلی نماینده آقای خامنه ایست دیگه، آقای شریعت مداری، با قول ایشون تقدیر انداز تلاییشون در مسائل شریعت مداری است و ایشون هنوز درفشانی میکنه دیگه. اخیران هم خوندم در روزنامه شون یا روزینامه شون، در مفهوم واقعی روزینامه از کیهان، یک خزعبلاتی علیه آقای بیزایی و علیه نمایش طربنامه نوشته بودن که خوشبختانه یه دی در ایران با نهایت شجاعت و درایت کماه و حقه به قول آخونده جوابشون رو دادن. اون آقای پرستویی در پیشه یک نامه نوشته به خود آقای شریعت مداری و خلاصش این که بهرام بیضایی از شما اسلام رو بهتر میشناسد. بله، ولی خیلی چیزای دیگه. به قول امریکایی ها گفتن این که کسی چیزی را از آقای شریعت مداری بیشتر میشناسه خیلی حرف عجیبی نیست، برای اینکه آقای شریعت مداری در همه مسائل به قول بهقی ناتمامه. بهقی اون چی که در مورد یکی از چیزا میگه در همه کار ناتمامی، شریعت مداری هم در همه کار جز فحاشی و حتاکی و تام زدن
ناتمامه، هم سوادش در مورد تئاتر، هم سوادش در مورد همه چیز آدم نوشتارشون که میخونه، بله. یک ذهن واقعا بیمار، قریب واقعا بیمار، مالی خولیایی رو میبینه. انشالله رفعه که سالت شده های دکتر. بله، سرماخوردگی رفع شده، الان فقط اونچه که باقی مونده این تتمه خستگی سفره که من همین امروز برگشتم، امروز صبح برگشتم و این پروازی که از دبی به سان فرانسیسکو هست خودش 16 ساعته و واقعا زن افکن و مرد افکنه، و قبلش هم یک پرواز یه ساعته از مسقط داشتم به دبی و یه چند ساعتی در فرودگاه معطل بودم و خلاصه جمعاً یه نزدیک 30 ساعتی در راه بودم و فکر کنم در وجناتم و در صدام هست. برای اونم از شنوندگان عزیز معذرت میخوام. خواهش میکنم. آیدتون بفرمید که کجاها رفتین، چگونه میشود دانست؟ والا در واقع سفرم دو بخش داشت. یک بخشش در همین خلیج فارس بود که خدمتتون عرض خواهم کرد، و بخش دیگرش یک سفر کوتاهی بود که به اروپا رفتم، هم دیدن آقای دوستانم در انگلستان و هم در سوئیس رفتم خدمت آقای زاهدی، برای اینکه یه مقدار اندکی از نامه های خصوصی ایشون هنوز بایستی به دانشگاه منتقل بشه و رفتم یه مقداری در مورد ترتیب انتقال این بقیه اسناد صحبت کردم که امیدوارم هم به زودی منتقل بشه به دانشگاه و ما بتونیم هر چی زودتر اونها رو در اختیار علاقمندان قرار بدیم. قسمت خدیج فارسش در واقع از دو بخش تشکیل می شد. یک بخش اولش یک کنفرانسی بود که در ابوظبی تشکیل شد و درباره خاورمیانه بود و درباره خاورمیانه و آیندهش. وقتی این کنفرانس رو در آغاز ساماندهی میکردن، از مثلا حدود 9 ماه پیش قرار این بود که موضوعش خاورمیانه در آینده باشه، ولی با انتخاب آقای ترامپ در واقع موضوع محوری شد دوگانه، یکی اینکه آقای ترامپ در خاورمیانه چه خواهد کرد و دو اینکه با آمدن ترامپ سیاست ایران در خاورمیانه چه تأثیری خواهد پذیرفت. خیلی محور واقعا همیشگیش همون بود. قسمت دومش یه سفر به ابوظبی و کویت و بحرین و قطر و عمان بود به همراه یک گروه حدود 70-80 نفری، 80 نفری که نصفشون تقریبا فارغ التحصیلای استنفورد بودن، تعدادی فارغ التحصیلای هاروارد بودن، یه تعداد کمتری فارغ التحصیلای دانشگاه پرنستون بودن و یه مقداری هم از مرکز باستان شناسی آمریکا. هر کدوم از این دانشگاه ها یک استاد فرستاده بودن و این سفر تقریبا 10 روزه به این 4 کشور 5 کشور خیلی خیلی برای من سنگین بوده، خیلی جالب بود و غم انگیز بود. از یه طرفی واقعا مذر بخواهم، جالب به خاطر اینکه به هر حال در مورد اینها آدم خونده، شنیده، تصاویرش رو دیده، در فیلم ها دیده، بعد دیدنشون در واقع و کاری که دارن با این پول نفت میکنن، چه جنبه های مثبتش چه جنبه های منفیش، واقعا برای من حداقل دائم منو به یاد ایران میانداخت و اینکه چه فرصت عظیمی از ایران سخت شد به خاطر این بیکفایتی ها و این دزدی ها و این حیف و میل هایی که شده، چه فرصت تاریخی واقعا ایران از دست داد.
و برندش کویت و ابوظبی و دبی و امارات و قطر و عربستان بود و حتی عمان. عمان با اینکه با ایران درگیری نداره ولی واقعا به لحاظ اینکه رهبری متفاوتی از رهبری ایران داره و خودش رو درگیر بسیاری از مسائل نکرده، مسقط واقعا یک شهر بقایت، هم زیباست هم تمیز، هم در مفهوم واقعی اصالت داره، اصالت بومیش رو حفظ کرده، ولی تمام ادوات مدرن رو، مدرنیته رو داره. هم زنان محجبه درش هستن، هم زنانی که به سیاق مطلوب خودشون لباس میپوشن. یعنی ترکیب اینها رو که آدم میبینه، و خیلی از این کشورها امکان مالی اینکه از این پول بتونن استفاده بکنن ندارن. مثلا در بعضی از این کشورها، مثلا در دبی، یه جمعیت بومی 200,000 نفری، 200,000 نفری، 2,000,000 رو مجبورن بیارن از اقصی نقاط گیتی برای اینکه براشون کار کنن. یعنی نیروی کار ندارن، و با جذب نیروی کار، عربستان هم همینطور، عربستان 1,500,000 خود نیروی کار بومیشه، 19,000,000 نیروی کار چیزشه. تقریبا همه کشورها به همین ترتیب هست. ایران تنها جاییست که میتونست نیروی کار داخلی خودش رو به کار بگیره و از این سرمایه نفت و گاز یک جهش اقتصادی عظیم ایجاد بکنه. وضع اقتصادی ایران رو ببینید، و بعد ببینید مثلا در برخی از این کشورها بدون جمعیت، بدون تاریخ، بدون دانشگاه، دبی مثلا 1971 آغاز به کار کرده مثلا به عنوان یک کشور، ولی الان ببینید چقدر امکانات داره. در ایران این همه امکانات مالی بوده، امکانات جمعیتی بوده، امکانات طبیعی بوده، اینها به جای استفاده از این امکانات یه 10% جامعه رو از ایران بیرون کردن. اونا هی از دنیا آدم دعوت کردن که بیان اونجا کمک کنن جامعه رو بسازن. تو ایران به نخبه ها رو بیرون کردن، خیلی از کارها رو دادن به کسانی مثل احمدی نژاد و دار دستش که مملکت رو به این روز کشوندن، و این فرصت رو 700 میلیاردی که به ایران رسید در اون دوران و تمام این تحولاتی که در اینجا شده، آدم واقعا احساس میکنه در همین 10-15 سال. مزد به همون سرماست. مثلا هم خیلی آموزنده بود، هم خیلی غم‌انگیز بود. می‌دونید برخی از جنبه‌هایی که آدم اونجا می‌بینه، خب حالت واقعا تئاتر پوچی داره دیگه. یعنی بعضی ساختمان‌ها، بعضی موزه‌هایی که دارن می‌سازن، پولایی که خرج کردن و قلت آثار هنری، آثار تاریخی که در اونها هست در قیاس با عظمت اون ساختمون، یا اصلا کل ساختمون ها، هتل های عجیب غریبی که ساختن. ولی در مقابل به هر حال از هیچ یک چیز خیلی گندهی ساختن و دارن می سازن که هر روز امکانات اقتصادی، امکانات مالی، امکانات تجارتی رو برای ایران محدودتر و محدودتر میکنه. ببخشید آقای دکتر، ما در حینی که شما همچنان بیمار هستین با تو مصاحبه میکنید. آقای دکتر، یه پرسشی که الان به ذهن من خطور کرد این که آیا با هممیهنان هم برخوردهایی داشتین در درجات و طبقات مختلف؟ بله، خیلی ها در همه این جاها به ایرانی ها زیاد هستند و برخی از موارد باشون مواجه می شده. ما چون با گروه دانشگاه بودیم معمولا گروهی حرکت می کردیم، ولی اتفاقی که خیلی جالب بود، واقعا برای من یه پدیده عجیبی بود، در عمان بود. در عمان
ما همطوری که عرض کردم با این کشتی اول به یه بندر کوچکی رفتیم که در واقع بیشتر برای این بود که اون بندر رو ملت ببینن و اون آبهای خیلی زیبا رو ببینن. ولی صبح بین ساعت مثلا 8 تا 9 و بعد از ظهر بین ساعت 4 تا 6 چیزی نزدیک به شاید 60 تا 100 تا لنج ایرانی در صبح اومدن به طرف عمان و همونطوری که اون راهنمای محلی میگفت میان صبح جنس‌های قاچاق رو میخرن، بعد از ظهر بین 4 تا 6 برمیگردن، حدود 1 ساعت با این موتورهاشون سفر هست. میگه کار هر روزشونه، 7 روز در هفته و همین تعداد میان، محلی ها خوب میشناسنشون، جنس هایی که میخوان بخرن خیلی مشخصه. گفت تنها چیزی که من هست در موردش، در مورد خریدش، ورودش و صدورش، مواد مخدره. گفت پلیس یمن، پلیس عمان در این مورد خیلی حساسه، ولی کاملا آدم میبینه که یک اقتصاد زیرزمینی خیلی فعالی در اونجا در جریان هست که به مدد اون برخی از این نتایج محاصره اقتصادی در واقع شکسته شده. اون هم در واقع به گمان من یه روز اگر یک اقتصاددانی بشینه و حساب بکنه که ایران چه بهایی به خاطر این محاصره اقتصادی داد، یعنی چطور شد که دبی هی ساختمون ساختن و بزرگتر و بزرگتر شد، ترکیه فربهتر و فربهتر شد، امارات فربهتر و فربهتر شد، به خاطر تا حد زیادی به خاطر این است که اینها در این دوران داشتن از قبل ایران و از قبل مازادی که بر ایران سود می گرفتن، برای که ایران تحت محاصره بود، این سودهای کلان رو ساختن. یعنی یه روزی یک اقتصاددانی حتما این ارقام رو جمع و جور خواهد کرد و اون وقت بهایی که ایران برای بعضی از این سیاست‌های نابخردانه موجود پرداخت کرده، سیاست بهایی که ایران برای برخی از این تحریف‌های توخالی که دائم صورت می‌گیره، بهایی که ایران برای گروگانگیری داده، بهایی که ایران برای برنامه اتمی که بعداً مجبور شدن عقب نشینی در موردش بکنن پرداخت کرده، اینها روشن خواهد شد. و به نظر من اونهایی که مصدر کار بودند، اونهایی که بانی این سیاست بودند، اونهایی که هنوز از این سیاست ها حمایت میکنن، تاریخ در موردشون قضاوت های عجیبی خواهد کرد. مثلا میرید یه مسجدی ساختن در ابوظبی که یکی از بزرگترین مسجدهای منطقه است، خیلی بزرگ، خیلی از لحاظ معماری به نظر من خیلی مسجد نازیبایی بود، خیلی تقلیدی بود، تقریبا همه جنبه هاش رو انگلیس ها درست کرده بودن، ولی برنامه از سال 2003 فکر میکنم شروع میشه و در ظرف کمتر از 10 سال این مسجد عظیم رو میسازن. تو عمان هم همینطور، تو عمان هم 7 سال این مسجد خیلی با سلیقه ای رو، مسجد سلطان قابوس بهش میگن، خیلی خیلی با سلیقه درست کردن، قالی هر دو قالی های بیرونی، بسیاری از کاشیکاری های مسجد عمان بیرونیه که بسیار بسیار زیباست. ولی در ایران مثلا میبینیم که مصلای تهران الان 30 چند ساله داره ساخته میشه، نتونستن مصلا رو بسازن. اینا در ظرف 10 سال، یکی 7 سال مساجد عظیم رو ساختن. حالا سلیقش رو ممکن آدم بر نتابه، فکر کنه که عظمت کاذب داره، فکر کنه که چرا مثلا کاشیکاری های مسجد رو باید
یه نقاش انگلیسی بکنه. تنها کاری که در واقع تو این مسجد یه اماراتی کرده خطاطی یه دیواره که اسامی الله رو در اون نوده نه اسم خدا رو در اون نوشتن. اون تنها جاییست که یک اماراتی کار کرده، بقیه شعار انگلیس ها کرده. ولی در یه فاصله کوتاهی هم بندراشون رو ساختن، هم هتلاروشون رو ساختن، هم مسجد رو ساختن. در ایران هنوز جاده تهران به شمار ساخته نشده، هنوز مصلای تهران ساخته نشده، هنوز دارن از قبلش میخورن و هنوز هم اورتونیم همشون باقیه. خونین شهر رو بفرمایی، خرمشهر. بله بله، بله من خرمشهر رو که متاسفانه نتونستم الان چندین سال ببینم. البته وقتی که از اروپا میرفتم به چیز، خب یه ساعت و نیمی در واقع هواپیما روی ایران سفر میکرد و چراغ‌های تهران و چراغ‌های اصفهان و چراغ‌های شیراز و از بالا من میدیدم و خیلی دلم به تنگ میامد، ولی در این حال احساس میکردم که به هر حال یه جوری دستی به تقرب بر خاک بسیار عزیز ایران تونستم بکشم. از شخصیت های سیاسی و اینا کسی نبود اونجا؟ تو اون کنفرانسی که عرض کردم خیلی شخصیت ها بودن. اون کنفرانس در موردش الان دو سه تا مقاله نوشته شده. در اون کنفرانس یه تعداد زیادی وزرای امور خارجه کشورهای مهم بودن، از آمریکا چندین نفر بودن، تمام تیم مذاکره کننده برنامه اتمی از خانم شرمن تا همکاراش اونجا بودن، آقای پترس اونجا بود، پترس اونجا بود، خیلی خانم مگرینی اونجا بود، خیلی ها بودن وزرای امور خارجه این کشورهای خلیج فارس اونجا بودن و از ایران هم یکی دو نفر آمده بودن، چند نفر هم از دانشگاه‌های اروپا و آمریکا بودن و من هم جزء اونها بودم. و مسئله همونطوری که گفتم قرار بود خاورمیانه و ایران باشه، مسئله شد ترامپ و آینده خاورمیانه و ترامپ و ایران. در مورد ترامپ کنفرانس چه گفت آقای دکتر؟ اونو با فهم کنم محور اصلی حرفا، البته کنفرانس مثلا دو هفته پیش بود و هنوز آقای ترامپ انتصاب های عمده خودش رو در زمینه سیاست خارجی نکرده بود، فقط آقای مایکل فلین رو به عنوان مشاور سیاست خارجیش معرفی کرده بود. ولی تقریبا نظر واحد همه این بود که معلوم نیست سیاست آقای ترامپ چه خواهد بود، یعنی حرفای زد و نقیض زده و به هر حال مهم این است که چه کسانی رو دور و بر خودش جمع بکنه. آقای فلین، خب من اتفاقا در راه برگشتن در این سفرم کتاب آقای فلین رو میخوندم، کتاب نوشته در مورد چگونه با اسلام رادیکال میشه مبارزه کرد. خب همکار ایشون در نوشتن این کتاب کسی است که فکر میکنم برای بینندگان عزیز برنامه شما آشناست، آقای مایکل لدین هست. آقای مایکل لدین شخصیت شناخته شده است، نظراتش در مورد ایران نظرات شناخته شده است. او باش کمک کرده به آقای فلین، ولی قبلا هنوز این انتصاب های دیگرش رو انجام ندیده بود. انتصاب مهمی که در سیاست خارجی انجام داده و هر حال اون کاندیدش برای سازمان سیاست که نماینده مجلس و نماینده مجلسی است که از کانزاس، نماینده مجلسی است که خیلی منتقد سیاست های آقای اوباما بود، ولی آدم
روشنی است، آدم کم خردی نیست، آدم هم کنجکاوی است. یکی از فارغ التحصیلای دانشگاه استنفورد رئیس دفترش بود. من از طریق اون میشنیدم که به عنوان نماینده مجلس چقدر آدم کنجکاوی است. آقای متس هم که به عنوان وزیر دفاع معرفی شده، الان خب 3 سالی است که در استنفورد در دانشگاه در انستیتوی هوور ژنرال 4 ستاره است و اون رو به عنوان وزیر دفاع منصوب کرده و اون خیلی انتخاب جالبی است. ولی او جزو کسانی است که سخت منتقد ایران هست و معتقد که ایران برای خلیج فارس و برای منطقه یک خطر بسیار بسیار بود. از 6 تا برنامه‌ای که اعلان کرده آقای دکتر، یکیش ایرانه. دربارش من خواندم، الان اینجا براتون نقل میکنم، حتما شما ملاحظه فرمودین. سیاست او در قبال ایران موضع تندی دارد و در اظهار نظرهای علنی خود ایران را متخاصمترین بازیگر در خاورمیانه توصیف کرده است. ژنرال سابق واحدهای کماندویی نیروی دریایی آمریکا که در عملیات اشغال عراق فرماندهی یکی از لشکرها را به عهده داشت، ایران را مسئول مرگ تعدادی از نیروهای آمریکایی توسط شبه نظامیان شیعه در استان الانبار معرفی کرده است. در عین حال ایران را به حمایت مالی از شبکه نیروهای تندرو با هدف بی‌ثبات کردن خاورمیانه متهم کرده است. اینها را دربارش گفتن، البته این یکی از هدفهاشه که مطرح شده. بله، اتاق خب میدونید یعنی جنبه که جالبه و در واقع انتخاب بسیار جالبی است از طرف آقای ترامپ اینه که در مورد ایران، اولا او معتقد به حرفی که آقای ترامپ زده که باید برجام رو پاره کرد در روز اول نیست. او گرچه انتقادهای جدی بر برجام داره، و من در این 3 سال خب چندین بار در جلساتی بودم که هم ایشون صحبت کرده هم من صحبت کردم، و خب نظرات اون متفاوت بود. من نظرم این بود که این قرارداد امضاش بهتر از امضا نکردنشه، با اینکه میدونستم برای ایران صدمه زیادی همراهش هست، ولی فکر میکردم خطر جنگ و خطر ادامه تحریم ها بهای بیشتری است. برای خاطر من خیلی امیدوار بودم و موافق بودم. او همواره مخالفت میکرد، همواره میگفت که گفت من مدتی که این نقل قولی است که چندین بار من ازش شنیدم در این سخنرانی هایی که در دانشگاه ما کرد، گفت وقتی من فرمانده سنتکام بودم، سنتکام یکی از اون افغانستان، تمام افغانستان و خاورمیانه در واقع زیر بیرق سنتکامه، گفت وقتی من در سنتکام بودم هیچ کشوری به اندازه ایران برای من دردسر نبود و به هم بیخوابی و بدخوابی نمیداد. در این حال در مورد روسیه مثلا سیاستش کاملا مخالف سیاست به نظر میاد آقای ترامپ. یعنی اگر آقای ترامپ نظرش این است که میشه باز روسیه همراهی کرد یا روسیه به نوعی میتونه متحد آمریکا باشه، او خیلی به جد روسیه رو برای آمریکا خطر میدونه، چین رو خیلی خطر جدی میدونه، طرفدار تقویت جدی نیروهای آمریکا در منطقه پاسیفیک است. و همین خاطر خیلی جالب خواهد بود، و چون آدم قرص و محکمی است، من فکر می‌کنم یه دلیلی که هم دموکرات‌ها هم جمهوری‌خواه‌ها طرفدار این انتصاب هستند، با اینکه انتصاب
بحث‌انگیزی است که قانون در آمریکا است که کسانی که در ارتش هستند باید حداقل 7 سال از ارتش استفاده داشته تا بتونن یک مقام مهم وزارتی مثل وزارت دفاع رو بگیرن. باید در مورد ایشون یک لایحه استثنایی در کنگره تصویب بشه و خب اونا سعی کردن این لایحه رو همین هفته تصویب کنن که یک کمی بحث انگیز شد دیگه، سعی کردن اون رو ملحق بکنن به لایحه بودجه. بعضی از خود جمهوری خواه گفتن که نه به این صورت نمیشه، باید یه بحث جدیدتری در این مورد کرد، ولی یه طیف وسیع موافق این انتصاب هستن برای اینکه فکر میکنن آدم جدی است، آدم خیلی تحصیل کرده است، خیلی آدم کتاب خونیه، معروفه که 6-7 هزار جلد توی خونش کتاب داره، خیلی آدم ساده زی هست، هم هیچ وقت خونه بزرگ نداره، مثلا در چند تا اتاق زندگی میکنه که بیشترش هم کتاب هست و آدمی است که به صراحت حرفش میزنه و حاضر وایس پای حرفش و به همین خاطر در دولت ترامپ به نظر میاد که یکی از نیروهای مهم برای تعیین سیاست خارجی خواهد بود. آقای دکتر، امروز بیشتر تلویزیون ها بحث پیرامون دخالت روسیه در انتخابات با هدف کمک به ترامپ رو مطرح می کردند. این قضیه به کجاها کشیده؟ اول من فهم کنم به حال آقای اوباما دستور داده، بله، به CIA و فقط هم به CIA نه، در واقع دستور داده که تمام دستگاه های اطلاعاتی امنیتی جمع بشن و نظر واحد خودشون رو در مورد این قضیه اعلام بکنن، که من فهم کنم میخواد حتما قبل از این که خودش از کار کنار میره این مطلب روشن بشه. آقای ترامپ هم که کار به نظر من خیلی عجیبی کرده، ولی خب کارهای عجیب دیگه غیر مترقبه از ایشون نیست، اینه که بدون اینکه منتظر نظر سازمان سیا بشه اعلام کرد که به نفع روسیه چنین کاری نکرده. در واقع اگر یادمون باشه که تمام انتخابات در مورد در واقع بر محور 100,000 رأی این برانبر شده، یعنی خانم کلینتون رأی عمومی رو با نزدیک 3,000,000 بیشتر از آقای ترامپ برده، رأی الکترال در اون 3 ایالت یعنی ایالت میشیگان، ایالت ویسکانسین و ایالت پنسیلوانیا با بردن رأی عمومی در اون 3 ایالت رأی الکترال اون 3 ایالت رو برد و اون بردش رو تضمین کرد. اختلاف این دوتا اونجا بیشتر از 100,000 تا نیست، 100,000 رأی در هر سه تا، و این امکان رو خیلی جدیتر میکنه که دخالتی شده باشه. و بعد مسئله دیگری که خب به هر حال بحث انگیز هست این است که الان به نظر میاد که آمریکایی‌ها متوجه شدن که اونهایی که به اصطلاح نامه های مرکز انتخاباتی دموکرات ها رو استراق کرده بودن و سرقت کرده بودن و پخش کردن، نامه های جمهوری خواه هم بهش حمله کرده بودن و هک کرده بودن و داشتن، مال جمهوری خواه رو پخش نکردن، مال دموکرات ها رو پخش کردن، که خب خیلی صدمه زد به خانم کلینتون. بحث است که چرا اگر هر دو رو روسا کردن، که به نظر میاد دستگاه های امنیتی آمریکا الان بر این قولن، عدم پخش یکی و پخش پر سر و صدا یکی دیگه بدون شک دخالت در انتخابات، و این ماجرا به نظر من به این آسونی حل نخواهد شد، یه مقداری سر صداش به درازا خواهد کشید تا تحتوش در بیاد. و مهم هم هست به گمان من، نه به خاطر اینکه
نتیجه این انتخابات رو تغییر خواهد داد، بلکه برای اینکه اگر واقعا یه چنین اتفاقی افتاده که به نظر میاد افتاده، حداقل به نوعی در حدی افتاده، چگونه میشه در آینده ازش جلوگیری کرد و چگونه میشه اجازه نداد که کشورهای دیگه بتونن چنین دخالتهایی در انتخابات بکنن. پس امکان ابطال وجود نداره؟ به نظر من امکان ابطال تقریبا صفره. من تصورم این که بشه انتخابات رو ابطال کرد، من برام خیلی تصورش دشواره، ولی چون اثبات یه چنین چیزی با قطعیت کار خیلی دشواری خواهد بود، به خصوص که سازمان‌های اطلاعاتی ممکنه اطلاعات دقیق‌تری داشته باشن، ولی برای اینکه طرف‌های دیگه نفهمن که نوع کار اینا چگونه است، بعضی از منابع دقیق خودشون رو ممکنه رو نکنن. یعنی اگر مثلا اینها تونستن تو دستگاه روسیه یک چیزی بذارن که ببینن اونا دارن چیکار میکنن، برای اینکه اون دستگاه لو نره، اینها بعضی از اسناد خودشون رو ممکنه رو نکنن، فاش نکنن. یعنی اینکه اسناد اینا بتونن فاش بکنن که به یقین نشون بده که یه چنین دخالتی شده، به خصوص یعنی میدونید اینکه بگن اسناد حزب جمهوری خواه رو پخش نکردن، اسناد دموکرات ها رو پخش کردن، کار بدی کردن، این یه بحثه. ولی اینکه بتونن نشون بدن که این مثلا 100,000 رأی رو این برونبر کردن یا کمک کردن که آرای این برونبر بشه، اون یکی به نظر من خیلی خیلی دشواره. در اینکه به گمان من، در اینکه آقای پوتین قطعا ترجیح میداد که آقای ترامپ بشه، به نظر برای من خیلی تعجب آور نیست. چه سودی برای روسیه داشته؟ اون کسی است که مدعی است میتونه با روسیه کنار بیاد، کسی است که مدعی است روسیه در سوریه داره کار درست انجام میده و داره با روستا مواجهه میکنه، کسی است که معتقد سیاست آمریکا با روسیه زیاده از حد تهاجمی بوده، کسی است که فکر میکنه روسیه در گرفتن بخشهایی از اوکراین خیلی کار عجیب غریبی نکرده، کسی است که میگه ناتو رو بایستی یا تضعیفش کرد به نوعی، یا بایستی کشورهای عذر وادار کرد که پول بیشتری بدن. یعنی این قطعا تنش‌های موجود در ناتو رو تشدید خواهد کرد و هرچی تنش در ناتو تشدید بشه، از هر طرف کشته شود به نفع اسلام است، از هر طرف کشته شود به نفع پوتین است. یعنی چه در سوریه چه در اروپا سیاست هایی رو توصیه میکنه که به نظر میاد که اگر متحقق بشه به نفع روسیه خواهد بود. ولی میبینیم که در خود حزب جمهوری خواه هم که در واقع طرفداران آقای ترامپ هستن، مقاومت علیه سیاست نزدیکی با روسیش با مخالفت هایی روبرو شده. الان صحبت هست که بررسی جدی بشه از نقش روسیه در جهان و حالت تهاجمی که روسیه گرفته. فکر می‌کنم امکان تحقق این به اصطلاح نزدیکی بیشترش با روسیه یک کمی بعیده. حتی همین کتابی که قبلا بهش اشاره کردم، کتاب آقای فلین که گفتم قسمت ایرانش خب خیلی معلومه که با خیلی تنده آقای لدین نوشته و خیلی تنده، ولی قسمت روسیهش هم خیلی تنده. یعنی اصلا این معتقد نیست که چنان که آقای مثلا ترامپ میگه که روسا دخالت نکردن یا روسا در سوریه مثلا طرف درست تاریخ باشدن. خیلی نسبت به روسیه
موضع محکم ضدیت با روسیه داره و روسیه رو به اندازه ایران یک خطر برای آمریکا میدونه. به همین خاطر اگر کسی مثل فلین هم با خود آقای ترامپ در این زمینه همسو و همراه نیست، امکان این که این همسویی به سیاست آمریکا تبدیل بشه به نظر من بعیده. ولی آقای ترامپ همه رو تقریبا در هر روزی که میگذره به نوعی متعجب میکنه. کارهایی که میکنه اونقدر خلاف عرف سیاست آمریکا هستن که دیگه گفتن این که امکان یه چیزی وجود نداره تقریبا عین بلاهته، چون هر کاری ممکنه بکنه. ولی اینکه این کارا تبدیل به سیاست موندگار بشه، اون هنوز به نظر من جوابش روشن نیست. به نظر من هنوز موانع برای اینکه خیلی از حرفاش رو بتونه متحقق بکنه فراوانه. خیلی ممنونم آقای دکتر. خیلی متشکرم. شرمنده هستم اگر سرفه زیاد کردم، بر من ببخشید. خواهش می‌کنم. امیدوارم که هرچه زودتر بهبود پیدا کنید. خیلی متشکرم. متشکرم ازتون آقای دکتر. تا گفتگوی هفته آینده و با سپاس از همیهنانی که به این برنامه توجه فرمودند.